روز از کوچه پس کوچه‌های پایین شهر میگذشتم که چشمم به مردی افتاد. مرد با لباس و کفشای گرون قیمت به دیواری خیره شده بود و گریه میکرد. نزدیکش شدم. به نقطه‌ای که خیره شده بود با دقت نگاه کردم. نوشته بود این نیز بگذرد. علتو پرسیدم. گفت این دستخط منه. چند سال پیش تو این نقطه هیزم و جارو میفروختم. حالا صاحب چندین کارخونم. پرسیدم پس چرا دوباره برگشتی اینجا؟ گفت اومدم تا باز بنویسم این نیز بگذرد. رفیق، تو روزای سخت خودتو نباز چون میگذره. تو روزای خوبم مغرور نشو چون اینم میگذره. گر به دولت برسی مست نگردی مردی، گر به ذلت برسی پست نگردی مردی. یه روز از کوچه پس کوچه‌های پایین شهر میگذشتم که چشمم به مردی افتاد. مرد با لباس و کفشای گرون قیمت به دیواری خیره شده بود و گریه میکرد. نزدیکش شدم. به نقطه‌ای که خیره شده بود با دقت نگاه